درود و فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله امروز اومدیم سمت میدون هفت‌حوض، میخوام برم سمت خیابون گلبرگ، حد فاصل گلبرگ تا میدان هلال احمر. واقعا خیلی از چیزا حتی تو اینترنت هم که سرچ میکنم اسم قدیمشون وجود نداره. واقعا نیاز به کمک شما عزیزانه که بشه فهمید دقیقا موقعیت به چه صورته. امروز بیشتر قصدم اینه که خاطره زنده کنم واسه دو عزیزی که حالا برام تو کامنت ها همیشه نوشتن که این یه تیکر رو مثل این که مغازه‌شون بوده یا یادم نمیاد خونه‌شون بوده. ببین اینجا پله برقی داره، از ساعت فکر کنم 5 و 6 غروب برقش قطع میشه. یعنی تو تایم اداری یه کار میکنه ولی تو تایم چیز کار نمیکنه. من اومدم رو پله برقی برم که شما بهتر بتونید موقعیت اینجا رو درک کنید. بله اینم خیابون گلبرگه. خب اینجا هم که کلانتری نارمک 127 مسلما بچه های شهر اینجا رو میشناسن بهتر از من دیگه. اگه واسه چیزی اقلم میفته شما بذارید به ناآشنایی من به این محدوده. ببینید اینجا چقدر خلوت‌تره نسبت به خود هفت‌حوض. اگه قبلا یادتون باشه من یه ویدیویی از خود خیابون نارمک یا همون خیابون آیت براتون تهیه کرده بودم. این یه پیاده‌روی خیلی وسیع و البته به نسبت خیلی خلوت، ولی محله خیلی سرسبزیه. میتونید ببینید دیگه هر خیابونه فریش همه سرسبزه، جنگلیه برای خودش. این جزء مسیرهایی که به نظرم واقعا مزه میده پیاده روی داخلش. خیلی خوشم اومد. ممنون از شما دو عزیز که باعث شدید من بیام خیابون گلبرگ یه قدمی بتونم و حس و حالمون عوض بشه. میدونید که اینا رو این بتونایی که گذاشتن حالت استوانه این شکلی برای اینکه ماشینا به حریم پیاده رو تجاوز نکنن و پارک نکنن، چون چیزی که من دارم میبینم یه جز خیابونای شلوغ انگار و باعث ترافیک میشه کنار خیابون پارک کنن. باز اون دست خیابون فکر کنم تعداد مغازه‌هاش بیشتره. بریم یه سرم اون دست خیابون ببینیم که به چه صورته. و قبل اینکه بریم اونور یه دونه ایستگاه اتوبوسه، بریم تابلوشو بخونیم ببینیم چی نوشته. شهید ارجمند ایستگاهشه سامانه تندرو به سمت رسالت، میدون رسالت. یه گربه هم که اینجا در حال استراحت کردنه، هوا هم که خنک. بریم اون دست خیابون. اینا چیه؟ حلیم؟ آها اینا دلمه و شامی و مرغ و همه چی بود، آش و جالب بود.
چه بونون شیرمالی میاد. بله جلوتر نون میپزن. البته برابری ماشینیه، دونه 3000 تومنه. این سمت شلوغ‌تره به نسبت، این مغازه هاش بیشتره. ایران که فکر کنم جگرکیه. یه سر شب دیگه، سر 8:30 بعد از ظهره. یه عده خودم تو این تایم شام میخواد. حالا ترافیکش که زیاده به نسبت، ولی محله آرومیه. جالب بود. دو سر به اختیاری نوشته، حالا نمیدونم دوستان داره میشناسن یا نه. یه مغازه با دکور، لوازم دکوری. بله این چهارراه هم طبق بقیه چهارراه‌ها هیچ چراغی وجود نداره. جالبه هرچی به شب نزدیکتر میشیم به نظرم رفت آمد اینجا بیشتر میشه و شلوغ‌تر میشه و یه جورایی حس و حالش تغییر میکنه. بله اینجا هم یه کافه خیلی دنج و جالبه، دکور خیلی قشنگی داره. اسمش نمیدونم، حالا اسمشو متوجه نشدم ولی جالب بود. اگه کمتر حرف می‌زنم چون واسه اولین بار این محدوده رو پیاده روی میکنم برام جالبه، به خاطر همین بیشتر خودم دارم لذت میبرم از این فضایی که اینجا داره. اینجا هم که خیابون سمنگان نوشته، حالا من زیاد مشرف هم نیستم به این
ناحیه رسیدیم به میدون هلال احمر. 100% میدون قدیمیه و اسم قشنگه و در گذشته داشته باشه. دوست دارم به حتما بگید. یه نسیم خیلی خنکی داره از همین سمت میدون میاد به این سمتی که من هستم. بله فواره ها رو دیگه خودتون میتونید و میتونید ببینید تو تصویر. همون باعث خنکی اینجا شده. کاملا خنکیشو میشه اینجا حس کرد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی. بدرود.